سلام به همگی. من اومدم امروز با یه ویدیوی جدید. امروز براتون میخوام مدل این گردنبند و گوشواره رو بهتون آموزش بدم. طرح مدل انداختن رو تو این کارا توی سری قبل یه مدل دستبند ساده رو با هم کار کردیم، اما این دفعه میخوام قشنگ طرح انداختنش رو بهتون یاد بدم که بتونید هم باش گردنبند درست کنید، هم باش میتونید دستبند درست کنید. روش کار رو بهتون یاد میدم. تو ویدیو قبلی ما با هم این دستبند رو کار کردیم که این مدل خیلی ساده و راحت بود. روش کار تقریبا مثل همینه، فقط اینجا من از سنگ‌های مختلف استفاده کردم، یعنی از رنگ‌های مختلف استفاده کردم تا بتونم یه طرح دیزاین 7-8 ایجاد کنم. روش مثلا مدل انداختن رو بهتون ساده ترین مدل بهتون آموزش میدم. امروز ما این مدل این روی دستبند رو با هم کار میکنیم که خیلی مدل آسون و راحتیه، مخصوصا برای کسایی که میخوان تازه شروع کنن. بریم با هم ببینیم. خب بچه‌ها، برای درست کردن این طرح من از 3 ردیف سنگ استفاده کردم، یعنی یه ردیف رفتم بالا بافتم، ردیف دوم بافتم اومدم پایین، دوباره ردیف رفتم بالا. توی این کاری که توی سری قبل بهتون آموزش دادم من از 2 ردیف استفاده کرده بودم، اما اینجا 3 ردیفه. خب این از سنگ‌های ظریف‌تر استفاده کردم، کوچیک‌تر معلوم میشه. اینجا من روش طرح انداختنش رو بهتون یاد میدم. برای اول طرحمون گفتم من از 3 ردیف استفاده کردم. من اینجا یه حالت لوزی شکل درست کردم که من این ردیفامو نشون بدم. یعنی اینجا هر لوزی یعنی 4 تا سنگ. اینجا من از 4 تا سنگ برای هر لوزی استفاده میکنم. خب بعد حالا چون اینجا سنگ شماره 1 2 3 4، حالا این رنگا رو به همین صورت هر جوری که دوست داشتم خودم رنگ بندی میکنم. چون تو 3 ردیفه 2 تا 3 ردیف و سنگ آخرم اینجاست، من میتونم تو هر ردیفی که دلم خواست طرح ایجاد کنم یا مثلا مدل ایجاد کنم. میتونم من الان اینجا مثلا حالت لوزی شکل کوچیک و بزرگ در آوردم، مثلا اینجا لوزی شکل بزرگ، بعد تو درون کار یه لوزی کوچیک طراحی کردم با رنگ سبز. من از 2 رنگ اینجا من از 2 رنگ سبز و بنفش استفاده کردم. حالا شما به میل خودتون از هر رنگی که دوست داشتید میتونید استفاده کنید، اما گفتم خب بهتره که رنگ کاملا با هم متفاوت باشه، اما از اون طرف هارمونی رنگ جوری باشه که رنگا کنار هم خیلی قشنگ به هم بیاد. این طرح ساده نقشه انداختنشه. پس اول مشخص کنید چند ردیف کار میخواید، مثلا چقدر میتونید خب پهن‌تر هم باشه. مثلا تو این کار من از 4 ردیف استفاده کردم، یعنی من 4 ردیف رفتم. خب این پهن‌تر هم هست و میتونید خب هرچی طرحاشو خب هرچی پهن‌تر باشه دیزاین رنگاش هم میتونید مختلف تر کنید. من اینجا از 4 تا رنگ استفاده کردم، اینجا از 2 تا رنگ استفاده کردم، کاملا دل بخواهیه. یا تو این کارم من باز از 3 ردیف استفاده کردم دیگه. اینجا من از حالت این شکلی طرح زدم، به این حالتی. تو این طرح که پهن‌تر است به حالت 8 من طرح ایجاد کردم. 4 تا ردیف لوزی درست کردم، مثلا اینجا 1 2 3 4 ردیف لوزی درست کردم به حالت 8 کارامو به هم دیگه وصل کردم و رنگ کردم. از همین نقش استفاده کردم، رفتم بالا اومدم پایین، هی باف زدم تا بیاد طرحتون اینجوری به وجود بیاد. بدون نقشه بخواد کار کنید کار خیلی سختی از آب در میاد، تمیز در نمیاد، یه آدمو اذیت میکنه. هی باید فکر کنید. با نقشه که اینجوری اگه نقشه داشته باشید کارتون خیلی سریع پیش میره. حتی برای این کار خیلی ساده که من بهتون چیز آموزش دادم، من نقشه‌ش هم براتون کشیدم که شما روش کار خیلی خوب یاد بگیرید. از من اینجا تو این کار به این سادگی من از 2 ردیف استفاده کرده بودم که فقط یه خط لوزی صاف ایجاد کنید. من نقشه‌ش هم کشیدم که خیلی آسون میتونید از این استفاده کنید و یه کار خیلی آسون به دست بیارید. این پایه کارمون بود، اما این خب یکم پیچیده تر میشه نقشش و خب کار قشنگتری هم در میاد. من اینجا دوباره امروز میخوام اینو کاملا باهاتون کار کنم، با هم ببافیم و ببینید که چقدر کارش راحت و آسونه اگه با نقشه پیش بریم. خب بریم با نقشه کار کنیم. مواد اولیه رو ببینیم. خب بچه‌ها، من میخوام وارد ردیف دوم بشم. کارم ادامه میدم تا به اندازه مچ دستم که شد. بعد حالا میخوام وارد ردیف دوم بشم. برای این کار
خب ما همیشه مثلا یه دونه سنگ سمت راست، یه نخ سمت چپ، بعد دو تا نخمون از سنگ وسط رد میکنیم. اما میخوایم چون وارد ردیف بعد بشیم، من سنگ نخمو، یعنی من توی نخ سمت چپم 2 تا سنگ و توی ردیف سمت راستم یه سنگ، نخمو میام از سنگ اول رد میکنم از اینجا تا کارم وارد بغل بشه. به این شکل بچه‌ها. اینجوری مثلا باید نخم از توی این رد میشد، از توی اولی از توی این رد میشد، اما من نخمو از توی این اولی از این بغلی رد کردم تا کارم از این به بعد بیاد به سمت سرپایین. حالا من میخوام کارم به سمت سرپایینی ادامه بدم تا ردیف دومم کامل بیام سمت پایین. خب برای ردیف دومم طبق همین نقشه که اینجا من بیشترش رنگ کردم، همینجوری ادامه میدم تا وارد ردیف دومم بشم. الان من مثلا اینجا ردیف 12 هم میخوام از همینجا برگردم ردیف دومم پیاده بشم، یعنی این ردیف رو میخوام شروع کنم. تو ردیف دوم گفتیم فقط برای چهارخونه اولمون 3 تا سنگ، برای بقیهش 2 تا لازم داریم. کمی آسان تر میشه کار. خب من اینو میرسونم سمت پایین. برای ردیف سوم دوباره میام پیش هم. خب بچه من اینجا ردیف دوممو با آخر رسوندم، میخوام بیام وارد ردیف سوم بشم. این ردیف دوممه که تمومش کردم، حالا میخوام بیام و دومی رو تموم کنم وارد ردیف سوم بشم. اینجا به همین صورت سنگمو میام این سنگ بغل دستی به سنگ اولی تا جفت نخم بیاد به سمت بغل کار. به این صورت نخم، ببین که نخم کجاست. به این شکل مسیر نخمو با آوردن به سنگ بغلی عوض میکنم. حالا من وارد ردیف سوم میشم. اینجا باز نگاه کن طبق نقشه که کشیدم. الان میخوام وارد ردیف سوم بشم. گفتم برای ردیف سوم برای اولین چهارخونه به 3 تا سنگ، بقیهش به 2 تا احتیاج داریم. ردیف سوم آسان تر میشه کار، چون توی ردیف اول و دوم قشنگ مشخص شده که ته چیه. توی ردیف سوم دیگه من اینجا کارو به یه ردیف میندازم به این شکل. چون کارم سنگامو جمع کنم به این شکل. کارم رو وارد ردیف سوم کردم. پس بچه ها نگاه کنید، سنگامو انداختم تو سمت نخ سمت راستم و 3 تا سنگم انداختم توی یه جا و نخم اونجوری بستم. نخمو وارد سنگ بغل دستی میکنم این شکل. نخمو اینجا رد میکنم. حتما باید نختون از سنگای بغلی رد بشه و اینجا شروع میکنم از هر ردیف 2 تا سنگ. از به بعد به 2 تا سنگ احتیاج دارم. دوباره نخمو میکنم به سمت بغل دست سنگ بغل دستیش. و طبق این نقشه الان من اینجام، حالا میخوام این دونه اینجا رنگ زرد و یه رنگ آبی تا کارمون طبق نقشه پیش بره. این شکل این که تر کم کم داره تکمیل میشه. سایز 6 میلیمترش هم استفاده کنید، خیلی قشنگ میاد. دستبند پهن و قشنگی میاد و
خیلی جالبه، کار خوبیه، کار قشنگه. من شخصا این کار خیلی دوست دارم. به این صورت خیلی با حوصله و سلیقه سنگار دونه دونه رد میکنید و میبافیم. یه بافت خیلی ساده و خیلی قشنگ. گفتم باز همه چیز سلیقه، رنگش، مدلش و یه کار پایه‌ای. اگر بتونید خوب یاد بگیرید میتونید ازش گردنبند، گوشواره و دستبندهای خیلی جالبی در بیارید. این کارا جز کارهایی که تو بازار نمیتونید پیدا کنید و چون کار دسته از سنگای خوب استفاده کنید حتما، چون زحمت میکشید زحمتتون به هدر نره. خب من این کار به پایان میرسونم تا آخر کار رو به هم ببینیم. خب بچه‌ها نگاه کنید، من کارم رو به آخر رسوندم. این کار من تموم شد اینجا.